چناندان دان که خرم بهارش توی نگارش توی غمگسارش توی بزرگی و فرزند کابوس شاه سر از بس هنرها رسیده به ما پدر پیر سر شد تو برنادلی نگر سرز تاج کی نکسلی به ایران و توران توی شهریار ز شاهان یکی پرهنر یادگار به نه دل بر این بوم و جایی بساز چنان چون بود در خور کام و ناز نبینمت پیوسته خون کسی کجا داردی مهر بر تو بسی برادر نداری نه خواهر نه زن چو شاخ گلی بر کنار چمن یکی زن نگه کن سزاوار خیش از ایران منه درد و تیمار پیش پس از مرگ کابوس ایران تو راست همان تاج و تخت دل ایران تو راست پس پرده شهریار جهان سه ماه است بازیورن در نهان اگر ماه را دیده بودی سیاه از ایشان نبرداشتی چشم ما سه اندر شبستان گرسی بزند که از مام و از باب با پر بزند نبیره فریدون و فرزند شاه که هم جاه دارند و هم تاج و گاه ولی کن تو را آن سزاوارتر که از دامن شاه جویی گهر پس پرده من چهارند خورد چو باید تو را بنده باید شمرد از ایشان جریر است مهتر به سال که از خوب رویان ندارد همال یکی دختری هست آراسته چو ماه درخشنده با خاسته نخواهد کسی را که آن رای نیست به جز چهر شاهش دلارای نیست ز خوبان جرید هستن باز تو بود روز رخشنده دمساز تو اگر رای باشد تو را بنده ایست به پیش تو اندر پرستنده است. سیاوش بدو گفت دارم سپاس مرا خود ز فرزند برتر شناس گرو باشدم نازش جان و تن نخواهم جزو کس از این انجمن سپاسی نهی زین همی بر سرم که تا زنده ام حق آن نسپرم پس آنگاه پیران ز نزدیک اوی سوی خانه خیش بنهاد روی چو پیران ز پیش سیابش برفت به نزدیک گلشهر تازید تفت بدو گفت کار جریره بساز به فر سیابوش خسرو بناز چگونه نباشیم امروز شاد که داماد باشد نبیره قباد بیاورد گلشهر دخترش را نهاد از بر تار کفسرش را به دیبا و دینار و در و درم به بوی و به رنگ و به هر بیش و کم بیا راست و چو خرم بهار فرستاد در شب بر شهریار مرو را به با شاه نو نشاند از برگاه چون ماه نو ندانست کس گنج او را شمار ز و از تاج گوهرنگار سیاوش چو روی جریره بدید خوش آمدش خندید و شادی گذید همی بود با او شب و روز شاد نیامد ز کابوس و دستانش یاد بر این نیز چندی بگردید چرخ سیابوش را بود زنیکیش برخ و را هر زمان پیش سیاب فزونتر بودی حشمت و جاه و آب یکی روز پیران به بهروزگار سیابوش را گفت که ای نام دار تو دانی که سالار توران سپاه ز اوج فلک برفرازد کلاه شب و روز روشن روانش توی دل و هوش و توش و توانش توی چو با او تو پیوسته خون شوی از این پایه هر دم به افزون شوی به باشد امیدش به تو استوار که خواهی بودن پیش او پایدار اگر چند فرزند من خیش توست مرا غم ز بهر کم و بیش توست فرنگیس مهتر ز خوبان اوی نبینی و گیتی چنان موی و روی به بالا ز سر به سهی برتر است ز مشک سیه بر سرش افسر است هنرها و دانش ز اندازه بیش خرد را و پرستار دارد به پیش از افراسیا بر بخواهی رواست چونو بود به کشمیر و کابل کجاست شود شاه پرمایه پیوند تو درفشان شود فر و اورند تو چو فرماندهی من بگویم بدوی بجویم بدین نزد او آبروی سیاوش به پیران نگه کرد و گفت که فرمان یزدان نشاید نهفت اگر آسمانی چنین است رای مرا با سپهر روان نیست پای اگر من به ایران نخواهم رسید نخواهم همی روی کابوس دید چو دستان که پروردگار من است تهمتن که روشن بهار من است چو بهرام و چون زنگه شاوران این نامداران کنداوران چو از روی ایشان به باید برید به توران همی جای باید گزید پدر باش و این کت خدایی بساز مگو این سخن با زمین جز به راز اگر بخت باشد مرانی خواه همانا دهد ره به پیوند شاه همی گفت و مژگان پر از آب کرد همی بر زدن در میان باد سرد بدو گفت پیران که با روزگار نسازد خرد یافته کارزار نیابی گذر تو ز گردان سپهر که است آرام و پرخاش و مهر به ایران اگر دوستان داشتی به یزدان سپردی و بگذاشتی نشست و نشانت کنونی در است سر تخت ایران به دستندر است به گفتین و برخواست از پیش او چو آگاه گشت از کم و بیش او به شادی بشد تا به درگاه شاه فرود آمد و برگشادند راه همی بود بر پیش او یک زمان به دو گفت سالار نیک و گمان که چندین چه باشی به پیشم به پای چه خواهی بگیتی چه آیت رای سپاه و در گنج من پیش توست مرا سود مندی هم و بیش توست کسی کو به زندان و بند من است گشادنش درد و گزند من است ز خشم و زبند من آزاد گشت ز بحر تو پیگار من باد گشت ز بسیار و اندک چه باید بخواه ز تیغ و ز مهر و ز تخت و کلاه خردمند پاسخ چنین داد باز که از تو مبادا جهان بینیاز مرا خواسته هست و گنج و سپاه به بخت تو هم تیغ و هم تاج و گاه ز بهر سیاوش پیامی دراز رسانم به گوش سفه به راز مرا گفت با شاه ترکان بگوی که من شاد دل گشتم و نامجوی به چون پدر در کنار همه شادی آورد بخت تو بار کنون همچنین کت خدایی بساز به نیک و بد از تو نیم بی نیاز پس پرده تو یکی دختر است که ایوان و تخت مرا در خر است فرنگیز خانت همی مادرش شوم شاد اگر باشم در خرش پرندیشه شد جان افراسیاب چنین گفت با دیده کرده پراب که من گفتم پیش از این داستان نبودی بران گفته هم داستان چنین گفت با من یکی هوشمند که رایش خرد بود و دانش بلند که ای دایه بچه شیر نر چه رنجی که جان هم نیاری ببر و دیگر که از پیر سر موبدان زکار ستار شمار بخردان شمار ستاره به پیش پدر همی راندندی همه در بدر که از این دو نجاده یکی شهریار بیاید بگیرد جهان در کنار به توران نماند بر و بوم و روست کلاه من اندازد از کین نخوست کنون باورم شد که او این بگفت که گردون گردان چه دارد نهفت چرا کشت باید درختی به دست که بارش بود زهر و برگش کبست ز کابوس و از تخم افراس یاب چو آتش بود تیز یا موج آب ندانم به توران گراید به مهر و گر سوی ایران کند پاک چهر چرا برگمان زهر باید چشید دم مار خیره نباید گزید به دو گفت پیران که ای شهریار دلت را بدین کار غمگین مدار کسی که از نژاد سیاوش بود خردمند و بیدار و خاموش بود به گفت ستاره شمر مگرویچ خردگیر و کار سیاوش بسیج که این دو نژاد یکی نامور برارد به خورشید تابنده سر به ایران و توران بود شهریار دو کشور بر آساید از کارزار و گر زین نشان راز دارد سپهر بی افزایدش هم به اندیشه مهر بخواهد بودن بیگمان بودنی نکاهد به پرهیز افزودنی نگه کن که این کار فرخ بود زبختان چه پرسند پاسخ بود ز تخم فریدون وز و از کیقوباد فروزنده تر زین نباشد نژاد به پیران چنین گفت پس شهریار که رای تو بر بد نیاید بکار به فرمان و رای تو کردم سخن برو هر چه باید به خوبی بکن دوتا گشت پیران و بردش نماز بسی آفرین کرد و برگشت باز به نزد سیاوش خرامید زود بر او بر شمردان کجا رفته بود نشستند شادان دلان شب به هم به باده بشستند جان راز غم چو خورشید از چرخ گردنده سر برآورد بر سال زرین سپر سپهدار پیران میان را ببست یکی باره تیز رو برنشست به کاخ سیابوش بنهاد روی بسی آفرین خان بر فر اوی به دو گفت کم روز بر ساز کار به مهمانی دختر شهریار چو فرماندهی من سزاوار او میان را ببندم پی کار او سیابوش را دل پرازرم بود ز پیران رو خانش پر از شرم بود بدو گفت رو هرچه باید بساز تو دانی که از تو مرا نیست راز چو بشنید پیران سوی خانه رفت دل و جان به بستن دران کار تفت در خانه ی جامعه نابورید به گلشهر بسپرد پیران کلید کجا بود کد بانوی پهلوان؟ ستود زنی بود روشن روان. به گنجندرون آنچه بود نامدار گزیده ز زربفت چینی هزار ز برجت طبقها و پیروزه جام پر از نافه مشک و پر خام دو افسر پر از گوهر شاهوار دو یاره یکی توق و دو گوشوار ز گستردنی ها شطربار شست ز زربفت پوشیدنی ها سد است همه پیکرش سرخ کرده به زر بر او بافته چند گونه گوهر ز سیمین و زرین شتربار سی طبقها و از جامعه پارسی یکی تخت زرین و کرسی چهار سه نعلین زرین زبرجد نگار پرستنده سیصد به زرین کلاه زخیشان نزدیک صد نیک خواه پرستار با جام زرین دوشست، است گرفته از آن جام هر یک به دست همان صد طبق مشک و صد زعفران سپردند یک سر به فرمان بران به زرین اماری و دیبا جلیل برفتند با خاسته خیل خیل بیا بانوز بحر نسار ز دینار با خیشتن سی هزار به نزد فرنگیس بردند چیز روانشان پر از آفرین بود نیز و آن روی پیران و افراسیاب بهر سیاوش همه پر شتاب به یک هفته بر مرغ و ماهی نخوفت نیامد سر یک تن در نهوفت زمین باغ گشت از کران تا کران ز شادی و آبای رامشگران به پیوستگی بر گوا ساختند چو زین عهد و پیمان بپرداختند پیامی فرستاد پیران چو دود به گلشهر گفتا فرانگیز زود هم امشب به کاخ سیاوش رود خردمند و بیدار و خاموش رود چو بانوی بشنید پیغام اوی به سوی فرنگیس بنهاد روی زمین را ببوسید گل شهر را گفت که خورشید را گشت ناهید جفت هم امشب بباید شدن نزد شاه بیا راستن گاه او را به ما بیامد فرنگیس چون ماه نو به نزدیک آن تاج بر شاه نو بدین کار بگذشت یک هفته نیز سپه بیاراست بسیار چیز از اسپان تازی و از گوسفند همان جوشن و خود و تیغ و کمند ز دینار و از بدرهای درم ز پوشیدنی ها و از بیش و کم و از این مرز تا پیش دریای چین همی نام بردند شهر و زمین به فرسنگ صد بود والای او نشایست پیمود پهنای او نوشتند منشور بر پرنیان همه پادشاهی به رسم کیان به خان سیاوش فرستاد شاه یکی تخت زرین و زرین کلاه از آن پس بیا راست میدان سور هر آن کس که رفتی ز نزدیک و دور می و خان و خالیگران یافتی بخوردی و هر چند برتافتی ببردی و رفتی سوی خان خیش بودی شاد یک هفته مهمان خیش در بست زندان ها برگشاد از او شادمان بخت و او نیز شاد به هشتم سیابش بیامد پگاه اباگرد گرد پیران به نزدیک شاه گرفتند هر دو بر او آفرین که ای مهتر و شهریار زمین همیشه تو را جاودان باد روز به شادی و بدخواه را پشت کوز و از آن جایه باز گشتند شاد بسی از جهاندار کردند یاد چنین نیز یک سال گردان سپهر همی گشت بیدار بر داد و مهر فرستاده آمد ز نزدیک شاه به نزد سیابش یکی نیک خواه که پرسد همی شاه را و شهریار همی گوگده مهتر نامدار بود کت ز من دل بگیرد همی و از این برنشستن گزیرت همی از ایدر تو را داد امتا به چین یکی گرد برگرد و بنگر زمین به شهری که آرام و را یادت همان آرزوها به جا یادت به شادی بباش و به نیکی بمان ز خوبی مپرداز دل یک زمان سیابش ز گفتار او گشت شاد بزد نای و کوس و بونه برنهاد سلیح و سپاه و نگین و کلاه ببردند زینگونه گونه با او به راه فراوان اماری بیاراستند پس پرده خوبان به پیراستند فرنگی را در اماری نشاند بنه برن و سپه را براند. از او باز نکسه است پیران گرد، بنه بر نهاد و سپه را ببرد. به شادی برفتند سوی خوتن، همه نامداران شدند جمن که سالار پیران از آن شهر بود، که از بدگمانیش بیبهر بود، همی بود یک ماه مهمان او بر آن سر چنین بود پیمان او ز خوردن نیاسود یک روز شاه گهی رود و می گاه نخچیر گاه سر ماه برخواست آبای کوس بر آن گه که خیزت خروش خروس بیامد سوی پادشاهی خیش سپاو از پس پشت و پیران ز پیش بر آن مرز و بومندر آگه شدند بزرگان به راه شهنشه شدند به شادی دل از جای برخاستند جهانی به آیین بیاراستند از آن پادشاهی خروشی بخواست تو گفتی زمین گشت با چرخ راست ز رامش و ناله کرنای تو گفتی بجن و همی دل ز جای به جایی رسیدند کاباد بود یکی خوب فرخنده بنیاد بود به یک روی دریا و یک روی کوه برو برز نخچیر گشته گروه درختان بسیار و آب روان همی شد دل سال خورده جوان سیاوش به پیران سخن برگشاد که اینت بر بوم فرخ نهاد بسازم منی در یکی خوب جای که باشد به شادی مرا رهنمای برآورم یکی شارستان فراخ فراوان کنم من درو باغ و کاخ نشستنگهی بر فرازم به ماه چنان چون بود در خور تاج و گاه بدو گفت پیران که ای خوب رای بران رو که اندیشه آرد به جای چو فرمان دهد من بران سان که خواست برارم یکی جای تا ما راست نخواهم که باشد مرا بوم و گنج زمان و زمین از تو دارم سپنج یکی شارستان سازمی در فراخ فراوان به دو اندر ایوان و کاخ سیاوش به دو گفت که ای بختیار درخت بزرگی تو آری ببار مرا گنج و خوبی همه زان توست به هر جای رنج تو بینم نخست یکی شهر سازم بدین جای من که خیره بماند دل انجمن از آن بوم خرم چو گشتند باز سیابش همی بود با دل به راز از اخترشناسان بپرسید شاه که گر سازمی در یکی جایگاه از او فر رو بختم به سامان بود وگر کار با جنگ سازان بود بگفتند یک سر به شاه گزین که بس نیست فرخنده بنیاد این از اخترشناسان برابرد خشم دلش گشت پر درد و پر آب چشم کجا گفته بودند با اوز پیش که چون بگذرت چرخ بر کار خیش سرانجام چون گرددت روزگار به زشتی شود بخت آموزگار اینان تگابر همی داشت نرم همین ریخت از دیدگان آب گرم بدو گفت پیران که ای شهریار چه بودت که گشتی چنین سوگوار چنین داد پاسخ که چرخ بلند دلم کرد پر درد و جانم نژند که هرچند گردا برم خواسته هم از ینج و هم تاج آراسته به فرجام یک سر به دشمن رسد بدی بر بود مرگ بر تن رسد کجا آن حکیمان و دانندگان همان رنج بردار خوانندگان کجا آن سر تاج شاهن شهان کجا آن دلاور گرامی مهان کجا آن بوتان پر از ناز و شرم سخن گفتن خوب و آبای نرم کجا آن که بر کوه بودش کنام رمیده آرام و از کام و نام چو گیتی توهی ماند از راستان تو ای در به بودن مزن داستان ز خاکیم و باید شدن زیر خاک همه جای ترس است و تیمار و باک تو رفتی و گیتی بماند دراز کسی آشکارا نداند ز راز جهان سر به سر عبرت و حکمت است چرا زو همه بهر من غفلت است چو شد سال بر شست و شش چاره جوی زبیشی و از رنج برتاب روی تو چنگ فزونی زدی بر جهان گذشتند بر تو بسی هم رهان. چو زن نامداران جهان شد تهی تو تاج فزونی چرا برنهی؟ نباشی بدین گفته هم داستان یکی شو بخوان نامه باستان کزیشان جهان یک سر آباد بود بدان یه کن در جهان داد بود زمن بشنو از گنگدژ داستان بدین داستان باش هم داستان که چون گنگدژ در جهان جای نیست بدان سان زمینی دلارای نیست که آن را سیاوش برآورده بود بسی اندرو رنج برده بود به یک ماه زان روی دریای چین که بینام بود آن زمان و زمین بیابان بیاید چو دریا گذشت ببینی یکی پهن بی آب دشت که از این بگذری بینی آباد شهر که از آن شهرها ها داشت بر از آن پس یکی کوه بینی بلند که بالای او برتر از چون و چند مر این کوه را گنگ دش در میان بدان که دانش نیاید زیان چو فرسنگ صد گرد بر گرد کوه ز بالای او چشم گردد سطوح ز هر سو پویی به دور راه نیست همه گرد بر گرد او در یکیست بدین کوه بینی دو فرسنگ تنگ از این روی و زان روی دیوار سنگ بدین چند فرسنگ اگر پنج مرد بباشد به راه از پی کار کرد نیابد بر ایشان گذر صد هزار زرهدار و برگستوان بر سبار چو زین بگذری شهر بینی فراخ همه گلشن و باغ و ایوان و کاخ همه شهر گرمابه و رود و جوی به هر برزنی آتش و رنگ و بوی همه کوه نخچیر و آهو دشت چو این شهر بینی نشاید گذشت تزروان و تابوس و کپک دری بیا بیچ چو از کوه ها بگذری نگرماش گرم و نسرماش سرد همه جای شادی و آرام و خرد نبینی بدان شهر بیمار کس یکی بوستان بهشت است و بس همه آبها روشن و خشکبار همیشه بر او چون بهار درازی و پهناش سی بار سی بود گر به پیمایدش پارسی یک و نیم فرسنگ بالای کوه که از رفتنش مرد گردد ستوه و از آن روی حامونی آید پدید که از آن خوب تر ها کس ندید همه گلشن و باغ و ایوان بود که شیوان سر به کیوان بود. بشد پور کابوس و آنجای دید، مران راز ایران همی برگزید. تنخیش را نام بردار کرد، فزونی یکی نیز دیوار کرد. ز سنگ و ز گچ بود و چندی رخام، و آن جوهری کش ندانیم نام. دو صد رش فزون است بالای او همان سی و پنج است پهنای او که آن را کسی تا نبیند به چشم تو گویی ز گوینده گیرند خشم نیاید بر او من جنیق و نتیر به باید تو را دیدن آن ناگزیر ز تیغش دو فرسنگ تا بوم خاک همه گرد بر گرد خاکش مقاک نبیند زبون دیده بر تیغ کوه هم از بر شدن مرد گردد ستوه بدان آفرین کانچنان آفرید ابا آشکارا نهان آفرید نبایست یار و نآموزگار برو بر همه کار دشوار خار جزو را مخان کردگار جهان جزور آمدان مدان آشکار و نهان به پیغمبرش بر کنیم آفرین به یارانش بر هر یکی همچنین مرا فر نیکی دهش یار بود خردمندی و بخت بیدار بود بر این سان یکی شاستان ساختند سرش را به پروین برافراختند کنونن در این هم به کار آوریم به دو در فراوان نگار آوریم چه بندی دلن در سرای سپنج چه یازی به رنج و چه نازی به گنج که از رنج دیگر کسی برخرد جهانجوی دشمن چرا پرورد چو خورم شود جای آراسته پدید آید از هر سوی خواسته نباشد مرا بودنی در بسی نشیند بر این جای دیگر کسی نه من شاد باشم نه فرزند من نه پرمای گردی ز پیوند من نباشد مرا زندگانی دراز ز کاخ و ز ایوان شوم بینیاز شود تخت من گاه افراسیاب کند بی گناه مرگ بر من شتاب چنین است رای سپهر بلند گهی شاد دارد گهی مستمند بدو گفت پیران کی سرفراز مکن خیر اندیشه دلدراز، دل دراز که افراسیاب از بلا پشت توست به شاهی نگی در انگشت توست مرا نیز تا جان بابد در تنم بکوشم که پیمان تو نشکنم نمانم که بادی به تو بگذرد وگر موی بر تو هوا بشمرد سیابش به دو گفت که نیک نام نبینم جز از نیک کام تو پیمان چنین داری و رای راست ولیکن فلک را جزین است خواست همه راز من آشکارا به توست که بیدار دل بادی و تندرست من آگاهی از فر یزدان دهم هم از راز چرخ بلند آگه هم بگویم تو را بودنی ها درست ز ایوان و کاخنده را و نخست بدان تا نگویی چو بینی جهان که این بر سیابش چرا شد نهان تو ای گرد پیران بسیار هوش بدین گفت ها پهن بکشای گوش فراوان بدین نگذرت روزگار که بر دست بیدار دل شهریار شبم زار من کشته بر بیگناه کسی دیگر را این تاج و گاه ز گفتار بدخواه و از بخت بد چنین بیگناه بر سرم بد رسد ز کشته شود زندگانی دو جمع. برا شوبد ایران و توران به هم پر از رنج گردد سرا و سر زمین دو کشور شود پر ز شمشیر و کین بسی سرخ و زرد و سیاه و بنفش از ایران و توران ببینی درفش بسی غارت و بردن خاسته پراگندن گنج آراسته بسا و کشورا کان به پای سطور بکوبند و گردد به جوی آب شور از ایران و توران برایت خروش جهانی ز خون من آید به جوش جهاندار بر چرخ چونین نوشت به فرمان او بردهد هرچه کشت سپهدار ترکان ذکردار خیش پشیمان شود هم گفتار خیش پشیمانی آنگه ندارد سود که برخی زد از بوم آباد دود بیا تا به شادی خوری متهیم چو گاه گذشتن بود بگذریم چو بشنید پیران و اندیشه کرد ز گفتار او شد دلش پر ز درد چنین گفت که از من بد آمد به من گر او راست گوید همی این سخن و را من کشیده به توران زمین پراگندم من در جهان تخم کین شمردم همه باد گفتار شاه چنین هم همی گفت با من پگاه و آن پس چنین گفت با دل به مهر که از جنبش و راز گردان سپهر چه داند به دور رازها کی گشاد هماناز ایرانش آمد به یاد ز کابوس و از تخت شاهنشهی به یاد آمدش روزگار بهی دلخیش زان گفته خرسند کرد نه آهنگ رای خردمند کرد همه راه زین گونه بود گفت و گوی دل از بودنی ها پر از جست و جوی چو از پشت اسپان فرود آمدند ز گفتار یک بار دنبر زدند یکی خان زرین بیاراستند می و رود و رامشگران خواستند ده بودند یک هفته زین شاد ز گیتی گرفتند یاد به هشتم یکی نام آمد ز شاه به نزدیک سالار توران سپاه که از آنجا برو تا به دریای چین از آن پس گذر کن به مکران زمین همین رو چنین تا سر مرز هند و از آنجا گذر کن به دریای سند همه باج کشور سراسر بخواه به گستر به مرز خزر در سپاه برآمد خروش از در پهلوان زبانگ تبیر زمین شد نوان زهر سو سپاه هنجمن شد بروی یکی لشکری گشت پرخاش جوی به نزد سیاوش بسی خاسته ز دینار و اسپان آراسته به هنگام پدرود کردن بماند به فرمان برفت و سپه را براند هیونی ز نزدیک افراسیاب چو آتش بیامد به هنگام خواب یکی نامه سوی سیاوش به مهر نوشته به کردار گردان سپهر که تا تو برفتی نیم شادمان از اندیش بی نیم یک زمان ولیکن من در خور رای تو به توران بجستم همی جای تو گرانجا که هستی خوش و خرم است چنان چون به باید دلت بیغم است به شادی بباش و به نیکی بمان تو شادان بدندیش تو با غمان بدان پادشاهی همی باز گرد سر بد سگا و لنده را بر بگرد سیاوش سپه برگرفت و برفت بدان سو که فرمود سالار تفت صد اشتر ز و درم بار کرد چهل را و همه بار دینار کرد هزار اشتر بختی سرخ موی بنه برنهادند با رنگ و بوی از ایران و توران گزیده سوار برفتند شمشیر زن ده هزار به پیش سپاهندرون هندرون خواسته اماری و خوبان آراسته ز یاقوت و از گوهر شاهوار چه از توق و از تاج و از گوشوار چه مشک و چه کافور و عود و عبیر چه دیباب و چه تخت های حریر ز مصری و چینی و از پارسی همی رفت با او شطر بارسی چو آمد بران شارستان دست آخت دو فرسنگ بالا و پهناش ساخت از ایوان و میدان و کاخ بلند ز پالیز و از گلشن ارجمند بیا راست شهری به بهشت به هامون گل و سنبل و لاله کشت بر ایوان نگارید چندی نگار ز شاهان و وزبزم و وزکار زار نگار سر و تاج کابوس شاه نگارید با یاره و گرز و گاه بر تخت او رستم پیرتن همان زال و گودرز و آن انجمن ز دیگر سو افرا سیاب و سپاه چو پیران و گرسی وز کین خواه به هر گوشه ای گنبدی ساخته سرش را به ابر اندر افراخته نشسته سراگند رامشگران سر اندر ستاره سران سران سیابوش گردش نهادند نام همه شهر زان شارستان شاد کام چو پیران بیامد ز هند و زچین سخن رفت زان شهر با آفرین خنیده به توران سیابوش گرد که زختر بنش کرده شد روز ارد از ایوان و کاخ و پالیز و باغ ز و در و رود و دشت و زاغ شتاب آمدش تا ببیند که شاه چه کردن در آن نام بر جایگاه هر آن کس که او از در کار بود بدان مرز با او سزاوار بود هزار از هنرمند گردان گرد چو هنگامه رفتن آمد ببرد چو آمد به نزدیک آن جایگاه سیاوش پذیره شدش با سپاه چو پیران به نزد سیاوش رسید پیاده شد از دور کورا بدید سیابش فرود آمد از نیل رنگ مرو را گرفتن در آغوش تنگ بگشتند هر دو بدن شارستان زهر در زدند از هنر داستان سراسر همه باغ و میدان و کاخ همیدید هر سو بنای فراخ سپهدار پیران زهر سو براند بسی آفرین بر سیاوش بخاند. بدو گفت گر فر و برز کیان نبودید با دانشان در جهان، کیا آغاز کردی بدین گونه جای، کجا آمدی جای زینسان به پای. بماناد تا رستخی زین نشان میان دلیران و گردن کشان. پسر بر پسر همچنین شاد باد، جهاندار و پیروز و فرخ نجاد. چو یک بهره از شهر خرم بدید به ایوان و باغ سیاوش رسید به کاخ فرنگیس بنهاد روی چنان شاد و پیروز و دیهیم جوی پذیره شدش دختر شهریار بپرسید و دینار کردش نصار چو تخت بنشست و آن جای دید بر آن سان بهشتی دید بدان نیز چندی ستایش گرفت جهان آفرین را نیایش گرفت از آن پس به خوردن گرفتند کار می و خان و رامشگر و میگسار ببودند یک هفته با می به دست گهی خورم و شاد دل گاه مست به هشتم رهاورد پیش آورید همان هدیه شارستان چون سزید ز یاقوت و گوهر شاهوار ز دینار و از تاج گوهر نگار ز دیبا و اسپان به زین پلنگ به زرین ستام و جناق خدنگ فرنگیس را افسر و گوشوار همان یاره و توق گوهرنگار بداد و بیامد به سوی خوتن همی رای زد شاد با انجمن چو آمد به شادی به ایوان خیش همان گاه شد در شبستان خیش به گلشهر گفتان که خرم بهشت ندید و نداند که رزوان چه کشت. چو خورشید برگاه فرخ سروش نشسته به آیین و با فرهوش به رامش به پیمای لختی زمین برو شارستان سیاوش ببین خداوند از آن شهر نیکوتر است تو گویی فروزنده خاور است و از آن جایه نزد افراسیاب همی رفت برسان کشتی براب بیامد بگفتان کجا کرده بود همان باج کشور که آورده بود بیاورد پیشش همه سر به سر به دادشت کشور سراسر خبر که از داد شه گشت آباد بوم ز دریای چین تا به دریای روم و از آنجا به کار سیاوش رسید سراسر همه یاد کردان چه دید زکار سیاوش بپرسید شاه و آن شهر و آن کشور و جایگاه به دو گفت پیران که خرم بهشت کسی کو نبیند به اردی بهشت سرو همان همانا خبر که چونان نگاریدشان بوم و برد